خانواده هریگن یه خانواده مافیایی معمول که توی فیلم‌های گنگستری بهش عادت داریم نیست. یه تفاوت بزرگ داره که داستان هم از همین تفاوت شکل میگیره. بریم ببینیم این سریال جذاب گای ریچی توی این 10 قسمت چه کار کرد. سلام، به کانال سینمازیز خیلی خوش اومدین. خیلی خوشحالم که این ویدیو رو برای تماشا انتخاب کردید. Conrad Harrigan, family man. And if you cross my family, well, you'd better pray. سریال سرزمین اوباش یا موبلند خانواده مافیایی رو مثل خیلی از فیلم‌های گنگستری دیگه در تقابل با خانواده مدرن قرار میده. خانواده مافیایی به نوعی بازمانده از خانواده باستانیه که توی اون همه اعضا به نوعی درگیر کسب و کار پدر خانواده و خطرات احتمالی اون هستن. خانواده مدرن یعنی اون خانواده که ما میشناسیم و توش زندگی میکنیم یک نهاد شکل گرفته از مهر و عاطفه، از یک زن و مردی همدیگر رو میبینن، از هم خوششون میاد، به انتخاب خودشون بچه دار میشن و بچه ها هم انتخاب خودشون رو دارن، همون چه که دوست دارن. اما خانواده مافیایی یه ساختار قدرت، یک نهاد امنیتی اقتصادی بسته است. اعضای این خانواده مجبورن نقش چند وجهی داشته باشن، هم سرباز این خانواده‌ان، هم کارمندشن، هم مدیرشن، هم استراتژیستشن و به انتخاب خودشون نیستش که تو چه حوزه‌ای فعالیت بکنن یا کسب و کار پدر خانواده رو دوست داشته باشن یا نه. تبعات تصمیمات پدر و کسب و کار اون روی همه هست. این دست خانواده ها یک جور ساختار خویشاوندی قبیله‌ای هن که توی اون تعهد، خون و خشونت 3 اصل بنیادینن. اما همونطور که اول ویدیو گفتم، ما توی این سریال با یک جنس جدیدی از قدرت توی این دست خانواده ها مواجهیم. توی اکثر فیلم های گنگستری مثل پدرخوانده، سوپرانوس و گاو خشمگین، این خانواده ها معمولاً پدر سالارن. زنها نقش‌های حاشیه‌ای دارن و توی بازی دخالت داده نمیشن مگه اینکه نقش قربانی رو بگیرن. اما از همون تیتراژ سریال میبینیم که مقابل چهره میو یه تمثال از مدوسا گذاشته شده، یه اسطوره یونانی که موهای از مار داشت و یکی از خواهران گورگون بود. مدوسا اگه به کسی نگاه مستقیم میکرد طرف تبدیل به سنگ میشد. مدوسا نمادی از زنانگی وحشتناکه. همچنین تصویر میو رو انگار توی یک آینه میبینیم. طبق اسطوره ها پرسئوس در نهایت وقتی مدوسا خوابه سر اون رو میبره و برای اینکه با نگاه مستقیم اون مواجه نشه از یک سپر براق آینه‌وار استفاده میکنه. حالا دقت کنین به این صحنه. کوین میخواد به باباش خبر بده که پسر ریچی رو ادی کشته و ما با این تصویر مواجه میشیم. بازتاب چهره میو رو توی آینه میبینیم، اونجا نمیدونیم اما بعداً متوجه میشیم این میو هست که ادی رو شیر کرده که این کارو بکنه. در کل توی این سریال آینه هم نمود شخصیت‌های دوگانه کاراکترهاست و هم نشانه ای از قدرت پشت پرده. برای نمونه ببینید این قاب از کت رو، این زن که گویا صاحب قدرت زیادی پیش مافیا هاست اینجا توی یک اتاق آینه‌ای به تصویر کشیده شده. حالا چرا میگم آینه رو میتونیم نماد قدرت ببینیم؟ به خاطر اینکه هر کسی که جلو آینه وای میسته میتونه حرکات تصویر توی آینه رو کنترل بکنه. به اراده اون تصویر این ون و اون ور میره. توی این اتاق آینه ها دارن کت رو تکثیر میکنن در حالی که اون ارباب همه این تصاویر آینه‌ایه. توی این سریال کلی تصویر مشابه میبینیم، یعنی انعکاس تصویر کاراکتر توی آینه یا شیشه که به معنی شخصیت دوگانه یا تقلبی افراده. مثلا این زن که مأمور مخفی پلیسه یا این پلیس که اینجا داره همون زن رو فریب میده. در قامت یک نفر مدافع عدالت در پشت پرده داره به مافیا خدمت میکنه. توی قسمت آخر این فصل میو یک دیالوگ خیلی مهم توی زندان به کنراد میگه: من مثل مادر طبیعتم، بیرحم، پر از خشونت و طرفدار برنده ها، اما با اینکه مادر طبیعت انقدر خشن و بیرحمه همه عاشقشن. برای همین هم هست
که تو عاشق منی. میو در طول سریال هیچ ابایی نداره که با دشمنش همکاری بکنه، بچه هاش رو قربانی بکنه و فقط انگار تنها تعهدی که داره به برنده ها یا به قدرتمندتراست. هیچ اصل اخلاقی جز قدرت نداره. این تشبیه خودش به مادر طبیعت هم میتونه نشانه‌ای باشه از همون خانواده باستانی که اونجا طبیعت و خدایان طبیعی کلن حکمرانی میکردن، هم اشاره داشته باشه به این خوی طبیعت که همیشه قدرتمندها رو نگه میداره و ضعیفترها رو هضم میکنه، مثل دنیای مافیاها که دانه درشت ها معمولا بقیه رو هضم میکنن. So, are you with us or are you against us? کاراکتر اصلی یعنی هری خودش رو متعلق به 2 خانواده میدونه. توی قسمت آخر کت اون رو تهدید میکنه که اگر به ساز من نرقصی خانوادت رو از بین میبریم و اینجا هری میپرسه کدوم یکی. هری خودش رو هم متعلق و وفادار به هریگن ها میدونه و هم از خودش یه خانواده‌ای داره که شامل دخترش و همسرش میشه. یه جورایی نمیخواد خانواده اولی که به نوعی کارش حساب میشه به خانواده دومی که شکل گرفته بر اساس مهر و محبت ضربه بزنه. دقت کنید که خانواده خود هری به هیچ نوع توی مسائل مافیایی دستی ندارن، در حالی که کوین خودش با زنی ازدواج کرده که قبلا پارتنر جنسی پدرش بوده و در طول سریال با رازهای تاریکی درباره پشت پرده این ازدواج مواجه میشه. پس کوین هنوز بهره ای از خانواده مدرن نبرده، نه خودش نه همسرش، هرچند در آخر سریال، در آخر این فصل انگار با یک عهد جدید، با یک شناخت نو دارن به سمت این خانواده میل پیدا میکنن. یکی از نقاط قوت اصلی این سریال بازی تام هاردی در نقش هری هستش. تام سعی کرده با اجرایی که از این نقش داره خودش رو از بقیه متمایز کنه. هری کسیه که قدرتش در کنترلی که روی عواطف و احساسات خودش داره نهفته است. همه مردها تو این سریال برای لحظاتی شروع به داد و بیداد و فحاشی میکنن، اما هری تنها کاراکتریه که برای صحبت با سوژه‌اش به اون نزدیک میشه و هیچ وقت صداش از یک حدی بالاتر نمیره. اگه کنراد روی هوای شهوانیش کنترلی نداره و کلی حرومزاده از خودش به جا گذاشته، هری در برابر وسوسه ها و پیشنهادهای جنسی همسر کوین مقاومت میکنه و پا روی این هوای شهوانی میگذاره. هری کسیه که خوب به طرف مقابلش گوش میکنه و اجازه نمیده که خشمش اون رو به سمت یک واکنش غیر منطقی و نسنجیده ببره. وقتی توی این صحنه ادی شروع به تحقیرش میکنه، اون فقط گوش میکنه و بعد به آرامی با اون حرف میزنه، اما وقتی میخواد از اتاقش بره اون چیزی که لازمه برای تهدید ادی بهش میگه. تام هاردی توی این نقش یکی از بهترین های خودش رو به اجرا گذاشته. در کنار اون بازیگر نقش های کنراد، میو و ریچی هم اجرای درخشانی داشتن. گای ریچی هم که یکی از کارگردان های مورد علاقه منه اینجا یک کار متفاوتی کرده. سریالی ساخته که هیچ رگه ای از کمدی نداره، یک سریال گنگستری کاملا جدی با یک دغدغه مهم و نتیجه کار هم به نظر من خیلی خوب از آب در اومده. نظر شما چیه؟ از کجای سریال خوشتون اومد؟ اصلا از سریال خوشتون اومده؟ حتما نظرتون رو برام کامنت کنین. همراهی شما با سینمازیست باعث افتخار منه و امیدوارم گفتگویی که توی قسمت کامنت ها داریم اون رو محکم‌تر کنه. تا ویدیوهای بعد، خداحافظ.